روستای زاکو؟ آره، اونجا آفتاب که غروب میکنه انگار کل روستا میره تو حالت خواب زمستونی. مارتا صبح با آرد و خمیر سر و کله میزنه. کیسه آشغالو میبره کوچه پشتی. هنوز ننداخته تو سطل که یه صدای خفه از پشت دیوار میاد. انگار یکی داره زور میزنه نفس بکشه. مردی زنو گرفته و زنه داشت جیغ میزد. چشمش میافته به سطل بزرگ کنار دیوار. بی هوا درشو میزنه بالا و خودشو توش قایم میکنه. نفسشو حبس کرده بود. از درز کوچیک دید مرده با چاقو حمله کرد و زنه جیغ زد. مرده بی صدا چاقو با دستمال پاک کرد و آروم رفت. مارتا از ترس تا نیم ساعت همونجا موند. مارتا با همون لباس کار دوید سمت خونه و دستاش میلرزید. ذهنش پر از صحنه‌هایی بود که نمیتونست پاکشون کنه. قدماش تند شده بودن و رسید دم در و کلیدو انداخت و درو بست. پشتش موند به در. یه نفس کشید. نشست توی تخت و بدنش میلرزید. توی ذهنش فقط یه چیز میچرخید. به پلیس بگم که یا نه. همکارم اونو با چاقو کش. از همه فکرها ترسید و دلش شور میزد. تصمیم گرفت فعلا هیچی نگه. نه به پلیس، نه به کسی. فقط و فقط سکوت کنه. اون شب با همه تلخیاش گذشت و فردا صبح مارتا توی نونوایی بود. نون میچید و سلام میداد و هنوز توی ذهنش اون کوچه بود. مارتا داشت خمیر رو ورز میداد که یان وارد شد و با یه لبخند گفت سلام. مارتا که هنوز توی چرت حادثه دیشب بود یهو وردنه رو مثل سپر گرفت جلوی خودش. بعد با دستپاچگی سلام کرد و عذر خواست. مارتا دستاشو با خمیر مشغول کرد. یان رفت سمت کوچه پشتی. مثل همیشه برای چک کردن اوضاع اونجا میره. ولی اون کیسه زباله افتاده کنار سطل یه چیزی رو لو میداد. مارتا هیچ وقت اینطوری رها نمی کرد. یان با دستای آردی اومد کنار مارتا و آروم گفت کارت که تموم شد نرو. یه کاری دارم باهات. صدای یان نرم بود ولی یه چیزی تو نگاهش یخ میزد. مارتا تا شب نون میباخت و عرق میریخت و لبخند میزد ولی تو دلش یه چیزی قلقل میکرد. یه تصمیم سنگین. نمیخواست صبر کنه تا نونوایی خلوت شه. میخواست قبل از اینکه آخرین مشتری بره خودش رفته باشه. مارتا هنوز تو فکر فرار بود که پیرزنه اومد و یه نون خواست. مارتا داد ولی پیرزن یهویی نون را انداخت و گفت بهتره لالشی وگرنه این شومی گریبانتو میگیره. بعد هم بدون هیچ حرفی دور شد. مارتا خشکش زده بود. انگار نونوایی یه لحظه بی صدا شد. یان خم شده بود توی خمیر و بیخبر از همه چی بود. مارتا از لای در یواشکی قدم برمی داشت. نفسش رو حبس کرده بود. مارتا نمیتونست حتی یه لحظه دیگه کناری یه قاتل نون بپزه. داشت میرفت سمت کلانتری و با دستای لرزون و یه راز سنگین که دیگه نمیشد پنهونش کرد. اون یان یه نفر رو کشته و من دیدم. اون شب یان وسط ورز دادن خمیر بود که در نونوایی با صدای بلند باز شد و مأمور اومد داخل و دستاشو گرفت. مارتا بالاخره بعد یه شبانه روز تونست بخوابه. بی صدا، بی حرکت، مثل کسی که از یه طوفان جون سالم به در برده. فرداش مارتا انگار از یه کابوس بیدار شده بود. به خودش استراحت داد و نونوایی نرفت و با دوستش رفت بیرون. خندید و فقط نفس کشید. بی دلهره. آخر روز بعد یه نفس راحت مارتا رفت سراغ پسرعموش توی مزرعه. گفت میای یه مدت کمکم توی نونوایی؟ صداش آروم بود ولی پشتش یه خستگی عمیق قایم شده بود. صبح که آفتاب بالا زده بود مارتا در رو باز کرد که بره نونوایی. یه نامه تا خورده کنار در بود. بی اسم، بی مهر. کی برام نامه گذاشته و چرا؟
مارتا با دلنگرانی اطرافش رو نگاه کرد. خلوت بود. هیچ کس نبود. حس می‌کرد یکی همین نزدیکی‌ها نفسش رو نگه داشته. با استرس خم شد و نامه رو برداشت. دستش لرزید و نفسش رو حبس کرد. نامه فقط یه جمله داشت. سطل آشغال منتظرته. مارتا خشکش زد. کی میتونست اینو بدونه؟ مارتا با نگرانی نامه رو برداشت و رفت سمت پاسگاه. نامه رو به افسر نشون داد که ممکنه اذیان باشه یا تهدید کرده. افسر گفت غیر ممکنه چون یان زندونه و زیر نظره. ولی مارتا آروم نشد چون اون رازو فقط یان میدونست. اون روز مارتا با پسرعموش زک نونوایی رو راه انداختن. داشت با ذوق خمیر رو ورز میداد، حرف میزد و میخندید. اون نامه عجیب هم فراموش کرد. شب که شد مارتا خسته برگشت خونه. هنوز کلیدو در نیاورده بود که چشمش افتاد به یه نامه. همون کاغذ، همون خط، درست وسط پادری. مارتا خشکش زد. دوباره اطراف رو نگاه کرد. صداش تو دل شب پیچید. این نامه ها کار کیه؟ ولی جز تاریکی هیچ کس جواب نداد. یه روز تازه مردم مثل هر روز دم نونوایی صف کشیده بودن. ولی این بار یه جوری بودن. کسی حرف نمیزد. همه به نونی که دستشون بود زل زده بودن. انگار طعم و مزه‌اش خیلی بد شده بود. زک داخل نونوایی وایساده بود و دست باچه هی عذرخواهی میکرد. ببخشید مارتا هنوز نیامده و من تازه کارم. ولی کسی جواب نمیداد. همه فقط نون رو نگاه میکردن. همه نونا رو پرت کردن جلو زک. یکی گفت چرا نونت قرمزه؟ برو تنور و آردتو چک کن. یه چیزیش هست. زک خم شد و نگاهی به داخل تنور انداخت. وسط اون سیاهی 2 پا بود. سوخته و بی حرکت. انگار یکی اونجا مونده بود. اونم برای خیلی وقت پیش بود. زک وحشت زده عقب رفت و چشمش هنوز به تنور بود. پاها نحیف و آشنا بودن. همونطور که مارتا همیشه راه میرفت. قلبش کوبید و نفسش برید. اون مارتا بود. سوخته بی صدا انگار تنور از اول منتظرش بود و حالا دیگه چیزی برای پنهون کردن نداشت. جلوی نونوایی مارتا شلوغ شده بود و صدای پچ و قدم ها قاطی بوی نون نیمسوز می اومد. اون ورتر یه پیرزن تقریبا آشنا با روسری رنگ رفته از دور وایساده بود. نه جلو می اومد نه چیزی می گفت. فقط نگاه می کرد. پیرزن زل زده بود به یه سطل که باد انداخته زمین. انگار اون سطل براش یه راز و یادآوری کرد. پیرزن زیر لب گفت لال می شدی مارتا. بیچاره پسرم یان. صداش آروم بود ولی پر از خشم و کینه بود. اون روز آفتاب زاکو آروم غروب کرد اما بدون مارتا. تنور سر شد و برای همیشه نونوایی مارتا بسته شد. یوشینو زندگی همه کشاورزی بود. زمینا سرسبز و پربار بودن. ولی چند وقت بود سایه بدی افتاده بود روی روستا. هر چی زحمت میکشیدن محصول کمتر میشد. آقای کیمشین با همسرش هم هر روز توی زمینشون کار میکردن و مثل بقیه از محصول راضی نبودن. هر روز با طول آفتاب صدای بیرمق گاف‌ها و بوی خاک خیس یادآور زندگی بود که دیگه نمیخواست. گاهی با آسمون خیره میشد و با خودش میگفت یعنی یه جای دیگه یه زندگی دیگه ممکنه؟ دیگه همسرشو نمیدید. دلش زیبایی میخواست که توی همسرش پیدا نمیکرد. اون دنبال رفاه بود که توی دهکده توی اون خونه روستایی پیدا نمیشد. فکری به سرش زد و از خوشحالی ذوق زده شد. باید دنبال آرزوهام برم.
شب همسرش با تمام خستگیاش براش شام پخت و اون غرق در فکرای خودش و خواستهاش با ولع تمام غذاشو میخورد. آقای کیمچین تصمیمشو گرفته بود. ذهنش پر از تصویرایی بود که هیچ وقت ندیده بود، اما حس میکرد واقعی هن. میخواست که بره و رها کنه. با خودش گفت اگه همین امشب برم چی میشه؟ اگه بمونم چی ازم میمونه؟ شب هنگام با صدای جیرجیرکا و در حالی که همسرش خواب بود خونه رو برای همیشه ترک کرد. ماه نیمه روشن بود و سایه ها روی دیوارهای کاهگلی میرقصیدن. قدمهاش آروم و بی صدا بودن، اما توی دلش قوقایی بود، ترکیبی از ترس، هیجان و امید. به پشت سرش نگاه نکرد، چون میدونست اگه یه لحظه مکث کنه شاید پشیمون بشه. دلش میخواست بره جایی که هیچ کس گذشتشو نشناسه و جایی که بتونه از نو شروع کنه. چند سال بعد آقای کیمشین که حالا توی شهر جا افتاده بود، با شغلی ثابت، خونه نقلی ولی گرم و پسندازی که با زحمت جمع کرده بود، حس میکرد زندگی بالاخره داره بهش لبخند میزنه. در آستانه ازدواج مجدد بود. دلش میخواد زن زیبا، مهربون و فهمیده کنارش باشه، کسی که بتونه باهاش لحظه های ساده زندگی رو جشن بگیره. هر روز بعد از کار و مشغله به خونه می اومد و روبروی زنش می نشست و اونو تماشا می کرد. اما همسرش بی تفاوت از کنار محبتهای شوهرش می گذشت و با اکراه آغوششو می پذیرفت. آقای کیمشین بعد از ماها متوجه شد که همسرش بهش علاقه‌ای نداره. وقتی میاد خونه خبری از بوی غذا و خوش برخوردی نیست. اون فقط به خودش می رسید و با دوستاش وقت می گذروند. کم کم سکوت بینشون به فحاشی و مشاجره تبدیل شد. یه روز زودتر به خونه اومد و همسرشو با مردی توی وضع نامناسبی دید و به حال خودش تأسف خورد. به زندگی که برای خودش ساخته بود لعنت فرستاد. اون حالا درک کرده بود همه چیز زیبایی نیست و در حق همسر اولش بی‌انصافی کرده. اون سختگوش و پایبند به من و زندگیمون بود. حقش این نبود. دلش برای همسر اولش تنگ شده بود و از کاری که در حقش کرده پشیمون بود. من باید برگردم. من اون زندگی رو میخوام. من همسرمو دوست دارم و باید از دلش در بیارم. در انجام بعد از چند سال زندگی توی شهر شبونه همه چیزو ترک کرد و به دهکده برگشت. همه چیز براش بوی بهشت میداد. از دور خونشو دید و از خوشحالی اشک شوق ریخت. برای دیدن زنش بیتاب و بیقرار بود. در خونه باز بود. ایستاد و چند بار همسرش رو صدا کرد. وقتی جوابی نیومد رفت داخل و همسرش رو دید که آروم خوابیده. وای عزیزم، و سری رفت و اونو بغلش کرد. پشت سر هم معذرت خواهی کرد، اما هیچ صدایی نشنید. موهای همسرشو که صورتشو پوشونده بود کنار زد، اما اونو مرده پیدا کرد. اونجا به جز اسکلت چیزی تو بغلش نبود. وحشت زده و نفس زنان از جاش بلند شد و پا به فرار گذاشت. بعد از اون اهالی روستا بهش گفتن که همسرت بعد از رفتن تو همون روزا خودکشی کرد و به زندگیش پایان داد. و حالا هر شب صدای جیرجیرکا برای کیمشین مثل فریادهای خاموش زنی بود که هیچ وقت شنیده نشد. اون به دهکده برگشت، اما دیگه هیچ کس منتظرش نبود. فقط خاک،
استخون و خاطره‌ای که بوی مرگ میداد. از اون شب هیچ کس دیگه کیمشین را ندید. فقط گاهی صدای گریه‌ای از مزرعه متروکه شنیده میشد. جایی که عشق موند. همه جا تاریک و صدا می اومد. یه حس بدی توی هوا پیچیده بود. فلور تو خواب بود. یهو با یه نفس تند بیدار شد. ساعت رو نگاه کرد. 3 شب سکوت سنگین و یه حس عجیب تو دلش پیچید. چشماشو کامل باز کرد. یه خمیازه کشید که صداش تو اتاق پیچید. بعد آروم نشست روی تخت و هنوز گیج خواب بود. ولی یه چیزی انگار آرومش نمیذاشت. آروم بلند شد و ایستاد. زل زد به دیوار روبروش. یه چیزی اونجا بود. یا شایدم فقط یه خیال بود. یه لحظه خشکش زد. با خون قرمز روی دیوار نوشته بودن هالووین منتظرت نبودم. دل فلور هوری ریخت. یه قدم عقب رفت و نفسش بند اومده بود. با ترس دوید سمت در و دستگیره رو کشید پایین. ولی در قفل بود. انگار یکی نمیخواست بذاره بره. داشت با تقلا در رو باز میکرد که یه دفعه صدای خنده آروم و کودکانه‌ای از زیر زمین اومد. انگار داشت اسمشو صدا میزد. فلور با تردید قدم برداشت. هر قدمش سنگین تر از قبلی بود. در زیر زمین رو باز کرد. با پاهای لرزون و نفس زنان از پله ها پایین اومد. یه جعبه افتاده بود اون وسط. کنارش یه ماسک شکسته بود. توی جعبه عکس بچگیش بود. چشماش سیاه بودن. بیروح بودن. انگار کاملا خالی بودن. یه دفترچه اونجا بود. پر از خاطراتی که هیچ کدوم از اونا یادش نمی اومد. نوشته بود یه دوستی داشت اسمش نورا بود. آخرین بار با نورا رفته بودن یه خونه متروکه و اونجا بازی میکردن و میخندیدن و میدویدن. ولی فقط یکیشون برگشت. فلور مطمئن بود که نورا مرده. یا شایدم خودش. یه صدای زمزمه وار شنید. توی خونه داشت میپیچید. انگار یکی داشت یه چیزی میگفت. رفت جلوی آینه ایستاد. خودشو دید. پوستش خاکستری بود. چشماش سیاه و تصویر محوی از نورا کنار اون ظاهر شد. با صدای آروم گفت فلور، تو همون روز مردی ولی حالا برگشتی، اونم بی اجازه. آینه شکست و خونه شروع به فروپاشی کرد. توی همون لحظه آخر فلور فهمید هالووین شب برگشت ارواحه. ولی نه همشون، فقط اونایی که دعوت شدن و اون دعوت نشده بود.